حتی اگه بخوام اصفهانی حرف نزنم نمیتونم. مردم چقدر مهربونن، چقدر همه گرمن. شوم شده است، ما غذامون هنوز نپختیم. تو ایران مردا خیلی فرق میکنن با مردا تو روسیه. به چه گندقی. چی بوده؟ من چند تا کلمه همیشه با هم قاطی میکنم. ما تو روسیه اینجوری سال نو نمیگیریم. میشه گفت که عاشق ایران شدم و خودم حس نمیکنم که خیلی خوب حرف بزنم. حالا میتونی یه جمله روسی به ما با لهجه اصفهانی بگی؟ سلام، من مجید هستم. همونجور که میدونید من با فارسی آموزهای بین المللی مصاحبه میکنم. امروزم با آناستازیا از روسیه، همسر مجید از کانال قصه های مجید مصاحبه کردم. بریم با هم ببینیم. سلام آناستازیا، چطوری؟ خوبی؟ سلام آقا مجید. خوبم، مرسی. شما خوبین؟ ممنون، مرسی. خودتو معرفی کن برامون. من آناستاسیا هستم، اهل روسیه و شوهرم ایرانیه. اونم اسمش مجیده. ما با هم 4 سال تو اصفهان زندگی میکردیم. منم برگشتیم روسیه. چرا زبان فارسی یاد گرفتی؟ من تقریبا 10 سال پیش تصمیم گرفتم فارسی یاد بگیرم و اون موقع تو دانشگاه فرانسوی و انگلیسی یاد میگرفتم و همیشه دلم میخواست هندی یاد بگیرم. اما تو مسکو که بودم چند تا ایرانی پیدا کردم و فارسی شنیدم، خوش آمد از فارسی و خودم گفتم فارسی هم میشه یاد گرفت. بعد توی سایت ثبت نام کردم که جا میتونستم کسی پیدا کنم به من آموزش بده و کلا اینجوری شد که فارسی یاد گرفتم. پس 10 سالی هست که فارسی یاد میگیری. خیلی هم خوب فارسی رو یاد گرفتی. چجوری یاد گرفتی؟ لطف داری. من خودم حس نمی کنم که خیلی خوب حرف بزنم. فارسیت خیلی خوبه. ممنون. من اول خودآموز داشتم. همون موقع با همسرم آشنا شدم که دلیلش همین بود که به هم زبان یاد بدیم و شروع کردم اونجا الفبا یاد بگیرم، خوندن یاد بگیرم. از همسرم هم یکم کمک گرفتم توی موضوع. بعد اومدم ایران، فارسی بلد نبودم و فهمیدم که خیلی دلم میخواد فارسی حرف بزنم، صحبت کنم. بعد که برگشتم ثبت نام کردم برای کلاس و چند ماه اونجا رفتم کلاس و با ایرانی آشنا شدم دیگه، باشون دوست شدم. همیشه سعی میکردم فارسی حرف بزنم باشون. اول تو رفتی ایران یا اول مجید اومد روسیه؟ اول من رفتم ایران چون که مجید سربازی نرفته بود، نمیتونست بیاد روسیه و من خیلی دلم میخواست باش ملاقات کنم. برای همین وقتی تعطیلات تابستانی داشتم برای 2 هفته رفتم اصفهان. تو اولین سفرت به ایران چقدر ایران با اون چیزی که از قبل ازش میدونستی یا شنیده بودی فرق داشت یا همونی بود که فکر میکردی؟ من خودم فکر خاصی نداشتم نسبت به ایران، اما دوستامون که میدونستم من میخوام برم ایران همه به من میگفتن که کجا داری میری، خطرناکه، میدزدنت، میکشنت، معلومست چی میشه. و خصوصا میخوای بری پیش کسی که اصلا نمیشناسیش، تو ندیدیش، کجا داری میری. اما من مطمئن بودم که همه چیز خوب میشه و وقتی رفتم ایران دیدم که مردم چقدر مهربونن، چقدر همه گرمن، دوستانه رفتار میکنن و بعد از اون 2 هفته که تو اصفهان بودم میشه گفت که عاشق ایران شدم. از فرهنگ ایران خیلی خوش آمد. مخصوصا ما خیلی موقع میرفتیم تو بازار اصفهان میگشتیم، اونجا خیلی فضای خاصی بود، همه چیز جدید بود، تا حالا همچین جای ندیده بودم، پر از بوی جدید، پر از رنگ‌های جدید. خیلی برام همه چیز جالب بود. تجربه زندگی با یک مرد ایرانی تو این 7 سال خیلی کوتاه چجوری بوده؟ تو ایران مردا خیلی فرق میکنن با مردا تو روسیه. مثلا ایرانیا خیلی کمک میکنن به زنشون، حتی اینکه برن سر کار خسته باشن کمک میکنن، مثلا میتونن ظرف بشورن، میتونن خونه تمیز کنن. و مخصوصا چون من تو روسیه همچین چیزی ندیده بودم برای من خیلی جالب بود و خیلی جذاب بود. مردا تو ایران خیلی مهربونن، خیلی دل لطیف دارن، خیلی دل پاک دارن و خیلی عاشقانه رفتار میکنن، چیزی که تو روسیه خیلی کم پیش میاد.
به به، چقدر تعریف کردی از ماها. خب بریم سراغ زبان که سوژه اصلی ما هم هست. میخوام بپرسم که الان بعد از این 10 سال یادگیری زبان فارسی کدوم کلمه رو از همه بیشتر استفاده میکنی؟ به اصطلاح تکیه کلامته. من خیلی مثلا میگم، خلاصه، کلن. به کنسرت خیلی استفاده میکنم. مثلا، خلاصه، کلن. آخرین کلمه ای که یاد گرفتی چی بوده؟ خیلی خنده داره. آخرین کلمه که یاد گرفتم بچه قندقی. چی بوده؟ بچه قندقی. بچه قندقی. بچه قنداق. خب یک کلمه است، یه واژه است. کدوم اصطلاح رو تو فارسی از همه بیشتر دوست داری؟ بیشتر یه اصطلاح خواهد استفاده میکنم. آشپز دوتا باشن، غذا یا شور میشه یا بی نمک. آشپز که دوتا شد، آش یا شور میشود یا بی نمک. تو این همه مدت که فارسی یاد گرفتی و همسر ایرانی داشتی، چند تا از اشتباهات بامزه‌ای که توی زبان فارسی انجام دادی و بامزه بوده خندیدید رو واسه ما بگی. من چند تا کلمه همیشه با هم قطعی میکنم. یعنی اول حرف میزنم بعد میفهمم که اشتباه گفتم. مثلا سینه یا سینی، سینه و سینی. سفره یا سرفه. سفره، سرفه، سخت، دوتا شبیهن. میذارن، میزنن. میذارن، میزنن. یعنی به جای همین دیگه اشتباه استفاده میکنی بعضی اوقات؟ آره، مثلا میتونم بگم به جای اینکه احترام میذارن، احترام میزنن. احترام میزنن، احترامو میزنیم. آره. فکر کنم اولین چیزی که همه متوجه بشن وقتی تو فارسی صحبت میکنید لهجه اصفهانیه. خب من وقتی اومدم ایران برای زندگی، بیشتر از 1 سال اول تو یه روستا زندگی کردم نزدیک اصفهان. بعد اونجا همه خیلی لهجه غلیظی دارن و من از صبح تا شنبه حرفشون گوش میکردم، میخواستم فارسی یاد بگیرم و فکر کنم اونجا بود که دیگه کپی کردم تو ذهنم و همجوری موند برا من. حالا میتونی یه چند تا جمله اصفهانی غلیظ برامون بگی؟ شوم شده، شامون ما هنوز نپختیم. شور شده؟ چی شده؟ شوم شده، شوم شده. آه، شوم شده. یعنی موقع شام شده، درسته؟ آره. شوم. یه بار دیگه میشه بگی؟ شوم شده، ما غذامون هنوز نپختیم. جمله دیگه هم هست؟ هوا خنک شده. یعنی هوا خنک شده. حالا میتونی یه جمله روسی به ما با لهجه اصفهانی بگی؟ هر جمله‌ای ولی با لهجه اصفهانی. Вот ты вечером наступил. خب این جمله روسی اصفهانی معنیش چی بود؟ آن که شوم شده است. میخوام یکم از فرهنگ‌ها یا آداب و سنن ایرانی که یاد گرفتی یا باش آشنا شدی برامون بگی. خب همونجوری که من وارد خانواده مذهبی شدم، مراسم مذهبی بر من خیلی جالب بود، مثل عاشورا، عید نوروز که 2 هفته همه می اومدن مهمونی. ما تو روسیه اینجوری سال نو نمیگیریم. اینم جالب بود. شب یلدا خیلی تجربه خوبیه. آیا با رفتار یا فرهنگ عجیبی هم آشنا شدی که از نظر تو البته عجیب بود؟ شاید که اول باید جشن عقد بگیرن، بعد با هم زندگی نمی کنن، فقط بعد از عروسی با هم زندگی میکنن، چون تو روسیه حتی بدون جشن عقد با هم زندگی میکنن، اما تو ایران خیلی سخت میگیرن که وقتی 2 نفر میخوان با هم زندگی کنن. البته الان میدونم که قبل از عروسی هم خیلی ها با هم زندگی میکنن و بعد عروسی میگیرن. حالا بینش فارسی و روسی یه زبانی بین خودتون هم به وجود اومده؟ مثلا یه سری کلمات جدید از خودتون درست کرده باشید؟ چون معمولا پیش میاد. مثلا به جای دستمال من میگم دماغمال، چون ما به دماغ میماریم. این که کدو تنبل هست
بعد کدو سبز هم هست. من به اون کدو سبز میگم کدو زرنگ. خب دستمال دماغ که گفتی، اگر ما دستمال دماغ رو برای دهن استفاده کنیم چی میشه؟ همیشه برای دماغ نیست، برای دهانمال. دهانمال. یه ویدیو در مورد کلمات مشترک زبان فارسی و روسی ساختید که من دیدم، اما الان کلمه‌ای هست که بخوای اضافه کنی به اون ویدیو؟ چیزی که برای من جالب بود وقتی من اومدم روسیه فهمیدم شما کلمه زاپاس دارین. من خیلی تعجب کردم که شما تو ایران از این کلمه استفاده میکنید. کاملا کلمه روسیه. سخت‌ترین بخش یادگیری زبان فارسی برای تو چی بود؟ نوشتن از همه چیز سخت‌تره. من حتی بعد از 10 سال زیاد بلد نیستم بنویسم. البته تمرینم نکردم، نیازم نداشتم جای بنویسم و دست خودم بزن خیلی زشته. و آسون‌ترین بخش یادگیری زبان فارسی برای تو؟ برای من که صحبت کردن بود. خیلی راحت میشنوم، میفهمم مردم چی میگن، حتی اگه با لهجه غلیظ با من حرف بزنن. دیگه چه شهرهایی تو ایران سفر کردی؟ ما با مجید 2 ماه ایران گردی کردیم که دور کل ایران رو سفر کردیم و تقریبا تمام شهرهای اصلی ایران رو دیدیم. خب از این همه شهری که دیدی کدوم شهر رو از همه بیشتر دوست داشتی؟ من هرمزگان خیلی دوست داشتم، مخصوصا جزیره قشم و هنگام خیلی دوست داشتم، چون که آب و هواش من دوست داشتم. درسته که خیلی گرمه، خیلی شرجیه، اما دریاش اونجا اینقدر تمیزه، اینقدر انرژی میده. تو کردستان خیلی تجربه خوبی داشتیم، تو سیستان و بلوچستان. از تفاوت‌های فرهنگی ایران و روسیه و چیزهایی که مشترک داری میتونی چند تا رو خیلی کوتاه بهمون بگی؟ چیزی که من دیدم شد واقعا همه اینجوری نباشن، چون من نمیخوام کسی قضاوت کنم، فقط چیزی که من دیدم این که مردم تو ایران زیاد برای هدفشون تلاش نمیکنن. انگار اگه میگن نمیشه خب نمیشه، اما تو روسیه برعکسه. اگه هدف دارن اینقدر تلاش میکنن، جونشون رو میدن که به این هدف برسن. یا این چیزی که مشترکی، خب این که با کفش نمیرن تو خونه، یا اینکه زیاد مهمونی میرن با خانوادهشون، با دوستاشون خیلی ارتباط دارن و دوست دارن برن خونه هم دیگر با هم غذا بخورن، حرف بزنن. روس ها هم اینجوری هستن، درسته؟ آره، اگه تو شهر بزرگ زندگی نکنن اینجوری هن. کلن فکر میکنی که چقدر ایرانی شدی؟ من واقعا نمیتونم به این سوال جواب بدم، چون که الان نه فرهنگی روسی دارم نه فرهنگ ایرانی دارم، چیزی قطعی پتی شده. چون که وقتی بین روسا هستم احساس میکنم با روسا فرق میکنم، وقتی بین ایرانی هستم بازم احساس میکنم فرق میکنم. غذا ایرانی از نظر تو چجوریه؟ کدوم غذا رو از همه بیشتر دوست داری؟ یکم واسمون بگو. غذا ایرانی به نظرم خوش‌طعمه، بدون گوشت هم میشه غذا زیاد پیدا کرد. از این خوش آمد که از ادویه زیاد استفاده میکنن که غذا واقعا طعم پیدا کنه. تو روسیه خب اگه میخوان از ادویه استفاده کنن یا نمک میریزن یا فلفل سیاه. مثلا من خیلی قرمه سبزی دوست داشتم و وقتی گیاهخوار شدیم بدون گوشت میپختیم، خیلی خوش‌طعم شد. یا استانبولی نم بدون گوشت خیلی خوش طعمه. کلا برنج تو ایران خیلی فرق میکنه، طعمش فرق میکنه، بوش فرق میکنه، خیلی خوشمزه تره. غذای ایرانی هم هست که اصلا نتونی بخوریش، خوشت نیاد. آره، کله پاچه. کله پاچه. غذای روسی هم هست که مجید اصلا نتونه بخوره. آره، بهش میگن خلادیت، که اونم گوشته که خیلی خیلی میپزن و مثل ژله میشه. غذایی هست که دقیقاً همون رو شما هم درست کنید. آره، یا دقیقاً نه، مشابه باشه. آره، غذا شبیه هست، مثلا سالاد اولویه یا سالاد شیرازی یا کوکو سیب زمینی، البته یکم فرق میکنه. خب در آخر میخوام یکم در مورد کانال یوتیوبتون هم بگید. چی شد که کانال یوتیوب زدید و اصلا هدفتون چیه؟ ما تقریبا 1 سال پیش کانال یوتیوب شروع کردیم و میخواستیم اونجا برای مردم از تجربه من بگیم، چون میدونیم خیلی داستان جالبه داریم برای بقیه. مثلا سفر که میکردیم بر همه تعریف میکردیم و همه خیلی دوست داشتن. فهمیدیم که اینجوری میتونیم برای مردم بیشتر بگیم. و دیگه اینکه سبک زندگی داریم که با بقیه فرق میکنه، اونم دوست داریم نشون بدیم، مثلا گیاهخواری، ورزش یا
فلسفه خاصی داریم که اونم به یه علم وصل میشد، اونم بتونیم به مردم بدیم که مردم بتونن زندگی شادتر داشته باشن. مرسی از اینکه توی این مصاحبه بودی و باهات خداحافظی میکنم. ممنونم که شما دعوتم کردین و واقعا خیلی مصاحبه خوبی بود. خداحافظ.